मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे الان دیگه دخترها باید خودشون از حقشون دفاع کنن. خدا کنه که واسه نجابت تو، آبروی تو. دایی جون دایی جون دایی جون دکتر رو صدا بزنی. دایی جون دایی جون دایی جون چطور شد؟ چشماتون رو باز کنید دایی جون. شما لطفاً برید بیرون برید. نیما بزن کارشونو بکنه. دایی جون اگه دایی جونم چیزیش بشه من چی کار کنم؟ نگران نباشی، به خدا توکل کنین، حتما حالشون خوب میشه. نه دکترها گفتن حالش خوب نیست. شما بیاین یکم آب بخورین. ما باید به مینا و زندایی در مورد حال دایی جونم بگیم. ولی اونا حاضر نیستن به حرفمون گوش بدن. امیدوارم زودتر خوب بشه. آخه من به جز داییم کسی رو ندارم. خدا لعنتش کنه. چی شده مامان؟ چرا عصبانی هستی؟ چرا عصبانی نباشم؟ با این چشمای گناهکارم دیدم حسنای احمق تو بغل علی داره گریه میکنه. چرا اینجوری نگاه میکنی؟ تو به حرفای مامانت اعتماد نداری؟ اعتماد نداری نه؟ پس برو تا با چشای خودت ببینی. نمیدونم چرا هر بار واسه سوزوندن دلمون جلوی چشمون میاد. دختر این نحس کیه؟ خب تمنا خانم چطورین؟ من خوبم دکتر. خب دیگه حالا دیگه میتونید برید خونه. خوبه؟ کارهای ترخیصتون رو من انجام میدم. خیلی خیلی ممنونم. خدایا 1000 بار شکرت. خدا رو شکر که تو خوب شدی. حالا ببین همه چی مثل قبل میشه دخترم. همه چی خوب میشه انشالله. تو این دنیا هیچ جایی نیست که بتونه گذشتم و از امروزم جدا کنه یا خاطراتم دنبالم نیاد. الو. سلام خواهر، شمیمم. آها آبجی شمیم، تو چطوری؟ خدا رو شکر آبجی. شما چطوری؟ بهم بگید مینا دخترم چطوره؟ مینا الان خوبه. راستش من تو روزنامه دیدم و خیلی ناراحت شدم.
هرچی تو تقدیرش باشه همون میشه. آره آبجی همینطوره. اما آبجی یه چیزی بهتون بگم، بعد رفتن شما ما تاریخ عقد حسنا و بیلو رو تعیین کردیم. اون روزی که عروسی مینا بود همون روز عقد حسنا و بیلو هم بود، اما حسنا فرار کرد. میدونی با کی؟ با همونی که میخواست با مینا ازدواج کنه. باشه آبجی شمی، من همشونو میدونم. تو چرا با زدن این حرفا میخوای نمک رو زخممون بپاشی؟ ولشون کن. نه آبجی، من میخواستم بگم که کنارتون هستیم. بی خیال آبجی، کنارمون هستی؟ اون شوهر خواهرت یه ذره هم به فکر دخترش نیست. از محبت خواهرزادش چشمش کور شده. اون اصلا غم دخترشو نمیبینه. نه بابا آبجی، حال شوهر خواهر خیلی بد شد، ما که مانع شدیم، ولی حسنا به حرفمون گوش نداد و شوهر خواهر رو با خودش برد. چی داری میگی؟ حسنا اونو با خودش برد؟ کجا؟ شاید برده باشتش بیمارستان. بیمارستان؟ الو شایسته؟ وای گوشی رو قطع کرد که. چی شده ماما؟ بابا کجاست؟ آبجی شمیمت میگه که حسنا باباتو با خودش برده بیمارستان. این یعنی اینکه حسنا اینجا به خاطر بابا. ما باید بریم پیش بابا مامان. اما حال تو خوب نیست. تو چطور میتونی بری؟ مامان باید بریم پیش بابا. مینا دخترم، آخه تو داری چی کار میکنی؟ مامان فقط بریم. بریم. لطفاً حسنا گریه نکن، توکلت به خدا باشه، دعا کن فقط. قطعاً حالشون خوب میشه، من مطمئنم. خیلی دلشوره دارم. حالش خیلی بد بود. به خدا توکل کن، فقط به خدا توکل کن. خدا همه چی رو درست میکنه، من بهش ایمان دارم. اوه. پس این واقعیتی بود که میخواستی بهم نشون بدی. مینا تو یکی دهنتو ببند. بابای من کجاست؟ مینا من میخواستم همه چیو بهت من بگم. نمیخوام به هیچ حرفت گوش بدم. من راجع به چی فکر میکردم؟ ولی تو چه آدمی بودی؟ از من میخواستی، منم تقدیمت میکردم. تو کل زندگی که داشتی گناهی منو میشستی. تو حواست هست داری چی کار میکنی؟ داری بهش توهین میکنی. اوکی اینطور. یعنی تا این مرحله رسیدی؟ خیلی ناراحت شدی؟ تمنا شما همراه عبدالمجید هستین؟ بله اون پدرمه. ایشون حالشون خوب نیست. حسنا رو صدا میزنه. من میرم. آخ کجا داری میری ها؟ اون بابای منه، ازش دور باش. بریم مامان. آقا شما برین لطفا. نه حسنا، من تا بیگناهی تو رو ثابت نکنم از اینجا نمیرم. مطمئن باش که این کارو نمیکنم. نمیرم جایی. بابای عزیزم چطوری؟ از اینجا برو. بابا لطفا این کارو نکن. عبدالمجید لطفا مینا رو ببخش. لطفا خواهش میکنم اونو ببخش. من نمیخوام شما دوتا رو ببینم. از اینجا برید یا نه؟ بابا دکتر بابا. لطفا شما بفرمایین بیرون. حالش خیلی بده، مگه نمیبینین؟ چی شد مامان؟ باهاش حرف زدی؟ آره حرف زدم. خب چی گفتن؟ گفت که مینا کاملا خوبه. عجب.
حالا داری به کی زنگ میزنی؟ به آبجی شایسته دارم زنگ میزنم. اون که حرفمو نصف ول کرد. یعنی چی؟ یعنی این که من اشتباه کردم در مورد حال شوهر خواهر بهش گفتم. اونم گوشی رو روم قطع کرد. خب این کجاش موضوع نگران کنندگه؟ تو واسه احوال پرسی زنگ زدی که احوالشونو بپرسی دیگه. احمق، من به خاطر احوال پرسی زنگ نزدم. پس چی؟ من واسه این بهش زنگ زدم که بگم تو شرایط سخت ما کنارتون هستیم. عجب، این حرف الان چه فایده‌ای داره؟ تو که حسناینا رو از خونه بیرونشون کردی. پسر دیوونه احمق، من به خاطر حسنا که زنگ نمیزنم. پس به خاطر کی زنگ میزنی؟ من میخوام که الان تو با مینا ازدواج کنی پسرم. چرا همچین میکنی چی پسر گفتی؟ دیوونه؟ لیوانم که افتاد. این یعنی نظر من درسته. الینا، من اصلا دوست ندارم که خانومم این کارا رو انجام بده. خونه پدر باشی یه مشکله، خونه شوهر بری یه مشکل دیگه. از کی واسه خودمون زندگی کنیم؟ اون رابطه ایه که فقط باید تحمل کرد، همون بهتر که زودتر تموم بشه. من تو رو میکشمت، من تو رو زندت ولش کن نمیذارم. تمنا، ولش کن. میکشمت، بلم کن علی. چرا با هم این کارو کردی؟ فقط بده تمنا، داری چیکار میکنی؟ ولش کن بیا این ور. چی ازم گرفتی؟ تو همه خونه با دمو ازم گرفتی. چرا حسنا؟ چرا تو همه چی ازم گرفتی؟ یه چیزی رو به یاد داشته باش، من تو زندگیم هیچ وقت تو رو نمیبخشمت، هیچ وقت. حسن شمایی؟ بله. بیمارتون صداتون میزنه. مینا، دخترم مینا. بله خانم، حالتون چطوره؟ برادرزادم کجاست؟ تو اونو آزاد کردی یا نه؟ علی؟ آها، علی برادرزادتون. من که اونو صبح آزاد کردم. حتی اونم بعدش دیدمش. خب کجا؟ پیش اون خانومه هست، بازیگره. تمنا پیش اون دیدم. گفتی پیش تمنا؟ آره، رفته بودم اظهارات تمنا خانومو بگیرمش. اون تلاش کرده بود خودکشی کنه و اون علی همونجا تو بیمارستان بود و اونجا دیدمش. راستش خانومو میخواست منو شاهد خودش بکنه، میخواست من شهادت بدم که اون شب پیش من توی کلانتری بوده. هی به من میگفتش که بگو. خب بعد اون وقت تو چی گفتی؟ چی میخواستی میگم خانوم؟ من بهش گفتم آقا پسر، من اولین باره که شما رو میبینمت. آفرین، خوبه. بله خانم، شما منظورم اینه که شما حتما فهمیدین نه؟ بقیه یه پول تا فردا صبح تو حسابت واریز میشه جناب سرگرد. خیلی لطف دارین. من دعا میکنم که هر چه زودتر صبح بشه این پولو بریزین. خواهش میکنم. و در ضمن دهن تو برای همیشه باید ببندی. فهمیدی یا نه؟
بله بله بستم. از همین الان بستم. گوشم کره و دهنم هم بسته. خداحافظ. آفرین پسر. من باید زود پیش علی برم. نه اگه تمنا اونجاست احتمال این که مامانش در مورد رفتار من به علی بگه خیلی زیاده. نه خیر، من نباید اونجا برم. اما اونجا چه اتفاقی داره میفته؟ من چه جوری باید بفهمم؟ آفرینم جون مهربان. فقط فردا پولو واریز کن دیگه. دهنم بسته است. مینا گریه نکن. دیدی؟ اینا همش تقصیر تو بود. دیدی تو چقدر اونو دوست داشتی، اما اون اصلا تو رو دوست نداره. من همیشه بهت گفته بودم، اما تو به حرف من اصلا اعتماد نکردی. حالا دیدی بابا چطور ما رو از اونجا بیرون کرد. مینا آقای دکتر، مینا آقای دکتر، مینا دختر گلم. دایی جون، من خیلی وقت کمی دارم برای اینکه پیشتون بمونم. این چه حرفیه که میزنین؟ شما چیزیتون نمیشه. آقا من غیر شما کیو دارم؟ اینجوری نگین. منم از همین نگرانم دخترم. بعد من تو چی کار میخوای بکنی؟ شما هیچیتون نمیشه اونجا. شما خوب میشین. نه پسرم، من دارم احساس میکنم مرگم دیگه نزدیکه. من تو رو نمیشناسم، اما به جز این دیگه هیچ راه حلی نمونده. یه کاری برای من انجام میدی؟ آره حتما انجام میدم. بگینم اونجا. ازت میخوام که حسنا دخترم رو عقدش کنی. شما چی میگین دایی جون؟ دخترم، آخه تو این دنیای بزرگ من چطوری تو رو تنها بذارم و برم؟ پسرم، تو به من لطف خیلی بزرگی میکنی. به یه پیرمرد دم مرگ این لطفو بکن. برای دختر من سایه بالای سر باش. دایی جون شما در مورد ایشون هیچی نمیدونین. عزیز دلم، به زنده بودن من دیگه امیدی نیست دخترم. تو زندگی تو سر و سامون بده تا منم بتونم از این دنیا راحت برم. دایی جون من از چشم خودم نندازید. به خاطر من نیازی نیست پیش دیگران التماس کنی. شما چیزیتون نمیشه. بهم اعتماد کنی. شما چیزیتون نمیشه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. با من ازدواج میکنی؟ بله. با دخترم حسنا ازدواج کن، عقدش کن. من
به تو کاملا اعتماد دارم، اما علی این خواسته منه. تو خواسته منو به جا نمیاری؟ تمنا، انجام خواسته های تو وظیفه منه. میدونی واسه همینه که خیلی دوستت دارم. یونا ہو بٹوارا من دیگه حتی نمیخوام قیافتم ببینم. همین الان از اینجا برو. این رابطه تموم شده. تو ہی سہارا مولا مولا میرے ہاں میرے با دخترم حسنا عقد کن. مولا مولا میرے ہاں میرے خواهشاً این کارو برای این پیرمرد دم مرگ انجام بده. برای دخترم سایه بالای سر باش. من دیگه حتی نمیخوام قیافتم ببینم. همین الان از اینجا برو. این رابطه تموم شده. با دخترم حسنا عهد کن. سایه بالای سرش باش. این لطفو در حق این پیرمرد دم مرگ انجام بده. وایستا ببینم شما دیگه کی هستین؟ میخوام تمنا رو ببینم. شما کی هستین؟ اسمم علیه. اون منو میشناسه. آها پس علی شما این. خانم گفتن به هیچ وجه اجازه ندم شما برید داخل. ها؟ اون این کارو نمیکنه. آقا من مگه مرض دارم به دروغ بگم؟ از اینجا برو سری. من باید با تمنا همین الان حرف بزنم. گفتم بیا برو از اینجا. من حرف مهمی رو باید باهاش بزنم. لطفاً برو از اینجا. من حالا چی کار کنم؟ چطوری تمنا رو ببینم؟ اون طرف اگه دایه حسن چیزیش بشه این آخرین کاسته یه پیر مرد دم مرگه. نه من باید با تمنا حرف بزنم. برای آخرین بار باید بهش بگم من بیگناهم. اما اگه اون بهم اعتماد نکرد پس تو چی کار میکنی علی؟ نه اون به من اعتماد میکنه. اون به من اعتماد میکنه. آره اعتماد میکنه. پرستارم پول. لطفاً شما بفرمین بیرون. اما دکتر حالشون. ببینین خواهرم، فامیلاتون رو صدا بزنین. اوضاعشون خیلی وخیمه. هر لحظه ممکنه یه چیزیشون بشه. ببخشید میتونم از تلفن استفاده کنم؟ الو تمنا، من علیم. لطفاً به حرفم گوش کن. من نمیخوام به حرفت گوش بدم. اما تمنا تو بدون شنیدن حرفام چطور میتونی تصمیم بگیری؟ تمنا بهم اعتماد کن، من راستشو میگم. من هرگز بهت دروغ نگفتم. تو در حال حاضر منو مسخره مردم کردی.
بیشتر از این ادامه نده. من با تو هیچ نسبتی ندارم. تمنا، من هرگز فکرشم نمی کردم منو بخوای تنها بذاری. اونم زمانی که بیشتر از هر زمانی بهت نیاز داشتم. من تو رو تنها گذاشتم یا تو منو؟ این حرف منو به یاد داشته باش. من هیچ وقت تو رو نمی بخشم. تو به من اعتماد نداری؟ تویی که قول داده بودی تمام عمر کنارم میمونی؟ اما شاید تو مقصر این چیزا نیستی. من اشتباه کردم، مثل همیشه که من اشتباه میکردم. الینا، من اصلا دوست ندارم که خانومم این کارا رو انجام بده. خونه پدر باشی یه مشکله، خونه شوهر بری یه مشکل دیگه. از کی واسه خودمون زندگی کنیم؟ اون رابطه ایه که فقط باید تحمل کرد، همون بهتر که زودتر تموم بشه. به چی فکر میکنی؟ راستشو بخوای به این فکر میکنم که اون پسر داییت خیلی تمنا رو دوست داشت، نه؟ هیچکی هم فکرشو نمیکرد که بخواد تو روز عروسی همچین کاری کنه. چی شده؟ حالا تو به چی فکر میکنی؟ من به این فکر میکنم که به چه سختی اومدم تو رو ببینم، ولی تو داری راجع به پسر داییم اون تمنا حرف میزنی. ای بابا، تو ناراحت شدی. باشه دیگه چیزی نمیگم، خوبه؟ دیگه باهات حرف نمیزنم. از گوشام میگیرم و معذرت میخوام. حالا تو بگو ببینم چی میخوای بگی؟ ویکی، تو در مورد آینده‌مون فکر کردی؟ یعنی چی؟ تو واقعا نمیفهمی یا خودتو به نفهمیدن میزنی؟ اینی من واقعا نمیفهمم که تو چی میخوای بگی. ویکی، من میخوام اینو بگم که تا کی اینجوری قرار بذاریم؟ میخوام سر و سامون بگیریم، میخوام ازدواج کنیم. اینی تو خیلی خوب میدونی که الان اوضاع مالیم اصلا خوب نیستش. باید یه خورده دیگه هم منتظر بمونی. تا کی؟ آخه تا کی؟ تو میدونی ویکی، مامان برام دنبال خواستگاره. ولی تو که تا حالا تونستی مامانتو معطل کنی، نه؟ آره، اما تا کی؟ من دارم واضح بهت میگم ویکی، اگه مامان بهم فشار بیاره من میام خونه تو. لطفاً منو ببخش دخترم. من نتونستم از تو خوب مواظبت کنم. نه دایی جون، شما باید منو ببخشید. من خیلی اذیتتون کردم، نه؟ دلیل این حال مریضتونم منم. من هیچ وقت خودم رو نمیبخشم. دخترم، جلوی اجل رو نمیشه گرفت. مرگ منم قرار بوده که اینجوری باشه. تو هیچ تقصیری نداری. من حاضرم با حسنا عقد کنم عمو جان، هر وقت شما بگی. خدا ازت راضی باشه. خدا ازت راضی باشه. خداوند همه آرزوهاتو برآورده کنه.
امیدوارم هیچ وقت ناراحت نباشی. حسنا دختر خیلی خوبیه. تو باهاش خوشبخت میشی. من مطمئنم. آره. اما پسرم، من ازت میخوام که همین الان مراسم عقدتون رو انجام بدید. آره. به نفسای من پیرمرد هیچ اعتباری نیست. باور کن، تو این لحظه های آخر ازت میخوام این خواستم رو قبول کنی پسرم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. مامان چی میگه؟ بله مامان. الو انی، تو کجایی دخترم؟ مامان من بهتون گفته بودم که با دوستام میرم بیرون. دیر وقت شده عزیزم، اصلا ساعتو دیدی؟ آره مامان دیدم. من منتظرت هستم دخترم. آخه مامان کی به شما گفته منتظرم باشین؟ شما لطفاً بخوابین، من بالاخره میام. ببین انی، ببین. انی، الو. آقا شما از اینجا برین. من نمیتونم بیشتر از این مدیونتون بشم. من دایی جونم رو راضی میکنم. شما نیازی نیست این فداکاری رو بکنین. تو حال دایی تو دیدی؟ داری بازم همینو میگی؟ آره. اما من اینم میدونم که شما و مینا چقدر همدیگر رو دوست دارین. همین جوریشم اون خیلی از دستم شاکیه. بیشتر از این دیگه نمیتونم تحمل کنم بهم توهین کنه. اون دیگه منو دوست نداره. منم دیگه باش اصلا نسبتی ندارم. اون شما رو دوست داره آقا. فقط باهاتون قهره. امروز نه، فردا آشتی میکنه. اگه با من عقد کنین خودتون بیشتر اذیت میشین. در ضمن من نمیخوام به چیزی امیدوار بشم که سرابه. قبل رفتن یه چیزی رو بهت بگم. این تصمیمت ممکنه دایی تو بکشه. من با دکترش حرف زدم. اون میگفت که دایی چند روز بیشتر زنده نمیمونه. این ازدواج آخرین خواسته اونه. من میدونم انجام این کار برات خیلی سخته. برای منم خیلی سخته. اما من به این فکر کردم که برای خودم که نتونستم کاری بکنم، حداقل خواسته یه پیرمرد محترم و دم مرگش به جا بیارم. شاید دلم آروم بگیره و تو هم هر وقت خواستی میتونی ازم جدا بشی و بری. उसने छीना मेरा सब कुछ, किस
پس این واقعیتی بود که میخواستی نشونم بدی. اون بابای منه، ازش دور باش. متوجه هستی داری چیکار میکنی؟ تو داری بهش توهین میکنی. که این تو یعنی تا این مرحله رسیدی؟ خیلی ناراحت شدی؟ من کنارت هستم، من تو رو دوست دارم. منم میخوام که دایی جون تو رو ببخش و تو دوباره برگردی پیشمون. حسنا خانم، فرزند تمیم خان، طبق شریعت اسلامی حضرت محمد مصطفی یا بنده وکیلم شما را به عقد آقای محمد علی کاظمی فرزند اسد کاظمی با مهریه یزدپیش تعیین شده در بیارم. آیا بنده وکیلم؟ मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.